In dictatorships, if you get to know the people, they know very well that they live in corrupt dictatorships. What prevents the people from rising up against the government is simply the guns held to their heads. شروع همه کشورهای دنیا با دیکتاتوری بوده. حتی آمریکا رو پادشاه‌های خارجی اداره می‌کردن. اما دنیا داره به سمتی میره که دیکتاتورها سقوط می‌کنن و کشورها آزاد میشن. تو سال 1900 فقط یه دموکراسی بود بین 112 تا دیکتاتوری. اما امروز به خاطر سرعت رشد بالای دموکراسی‌ها تعدادشون شده 99 تا دموکراسی و 80 تا دیکتاتوری. آمار دقیق‌تر بر اساس جمعیت اینه که تو سال 1900 تقریباً 11% جمعیت جهان دموکراسی داشتن. امروز 57% جمعیت جهان دموکراسی دارن. بدترین وضعیت برای کشورهای خاورمیانه و آفریقاست که نرخ تقریباً کمتر از 10% دموکراسی به ازای 90% دیکتاتوری دارن. بعد از اونها منطقه آسیا با نرخ بیشتر از 70% و آمریکای لاتین بیشتر از 50% تو رتبه‌های بعدی ان. خب این نشون میده دیکتاتوری تو خیلی از بخش‌های دنیا یه چیز عادیه. بعضی وقتا ممکنه کشورها از دموکراسی به سمت دیکتاتوری برن، ولی روند کلی حرکت جهان به سمت سقوط دیکتاتوری است. اما صبر کنید، سوال اول ما یه چیز دیگه بود. اگه حرکت جهان به سمت سقوط دیکتاتوری است، پس بالاخره یه دیکتاتوری کی سقوط میکنه؟ خب این سوال تو بخش‌های مختلف دنیا جوابای متفاوتی داره. بر اساس تجربه ما از دیکتاتوری‌ها بین سال‌های 1946 تا 2009، دیکتاتوری‌های آمریکای لاتین به طور میانگین تو سال 11 فرو می‌پاشن. دیکتاتوری‌های جنوب صحرای آفریقا تو سال 17. طول عمر دیکتاتوری‌های شرق و جنوب شرقی آسیا یه چیزی حدود 27 ساله و فروپاشی دیکتاتوری‌های خاورمیانه هم معمولاً بعد از 41 ساله. احتمالاً براتون این سوال پیش میاد که چرا دیکتاتوری‌های خاورمیانه تا این حد پایدارن. دلیلش اینه که به خاطر بی‌ثباتی خاورمیانه کشورهای این منطقه برای اینکه احتمال سقوط رژیم‌ها رو بعد از رفتن دیکتاتورها کم کنن، دستورالعمل و قانون‌های مشخصی رو برای تغییر رهبرا به وجود آوردن. مثلا تو اسپانیا تو دوره دیکتاتوری ژنرال فرانکو هیچ قانونی برای جانشینی رهبر وجود نداشت. ولی تو خاورمیانه مثل نمونه‌های کویت و قطر و عربستان که بیشتر سلطنتی‌ان، روند جانشینی رهبر رو یا وراثت تعیین می‌کنه یا همون قوانینی که تنظیم شده. آمارها هم اینو تایید می‌کنه. تو خاورمیانه از سال 1946 تا الان تو 36% موارد انتقال از یه رهبر به رهبر دیگه بر اساس قوانین تنظیم شده بوده. این آمارا برای شرق آسیا و آفریقا و آمریکای لاتین به ترتیب 17 و 14 و 7% بوده. این نشون میده که چرا دیکتاتوری‌ها تو خاورمیانه اینقدر پایدارن. اینجا اصلا چرا ما در آسیا هر نظام فکری که حاکم بشه ناخودآگاه در نهایت به یک استبداد فردی و اردوگاه کار اجباری و غیره میرسه. حالا به قول آقای ویتفوگل تو آب و هواش چی وجود داره که کار رو میکشونه به استبداد فردی؟ فکر کنم اگه از هر کس بپرسین که به نظرت یه دیکتاتوری چطور سقوط میکنه، جوابش اینه که همه مردم برای پس گرفتن آزادیشون شورش میکنن. بعدم دیکتاتوری سقوط میکنه و همه آزاد میشن. خب تو اکثر موارد اینطور نیست. با بررسی‌هایی که روی فروپاشی 223 تا دیکتاتوری شده، فقط تو 17% موارد رژیم‌ها بر اثر شورش مردم سقوط کردن. بیشترین عامل سقوط دیکتاتوری‌ها همیشه کودتا از درون بوده. تو این 223 تا فروپاشی تو 93 مورد کودتا باعث سقوط شده. تو 58 مورد شکست تو انتخابات باعث رفتن دیکتاتور شده. تو 39 مورد شورش مردم. 33 مورد هم بقیه موارد. این نشون میده که بیشترین تهدید برای یه دیکتاتوری از درون خودشه. So the fall of dictators really only under 20% actually reform on their own, and then under 10% go by some sort of nonviolent protest. 20% just die in office, but the rest are forced out in a way that's not on their terms, and that could be very violent. You can see that there are many assassinations, forced resignations, coups and assassinations. The biggest percentage is, of course, coups. That's the number one way in which most dictators leave power. خب احتمالاً اینجا باید تموم بشه، ولی میخوام یکم جلوتر برم. فرض کنید دقیقاً بر اساس آمار و اطلاعاتی که دادیم یه دیکتاتوری تو شرق آسیا تو سال 27 بر اثر کودتا سقوط کنه. اما بعدش چی؟ بالاخره مردم اون کشور همونطور که می‌خواستن میتونن برای بقیه عمرشون از زندگی توی کشور آزاد لذت ببرن. شاید عجیب باشه، ولی تو بیشتر از نصف موارد بعد از سقوط دیکتاتوری مردم اون کشور آزاد نمیشن. یه دیکتاتوری دیگه جای قبلی رو میگیره. یعنی اتفاقی که میفته اینه که دوباره مثل قبل اما چرا مردم این کشورها بعد از سقوط دیکتاتور آزاد نمیشن؟
این وادارمون میکنه که به بخش بعدی بریم. خب ممکنه بعضیاتون هنوز باور نداشته باشید که تو بیشتر موارد سقوط دیکتاتور معنیش آزادی یک کشور نیست، ولی مثالای زیادی هست. تو کوبا انقلاب شد، رژیم دیکتاتوری باتیستا سقوط کرد، ولی حکومت کمونیستی و دیکتاتوری فیدل کاسترو قدرت گرفت. تو روسیه دیکتاتوری تزارا سقوط کرد، حتی همه خانواده تزار رو کشتن، ولی بعد دیکتاتوری استالین به وجود اومد. دیکتاتور چین مائو سالهاست که مرده، ولی چین هنوز کشور آزادی نیست. اینا و خیلی مثالای دیگه. اما واقعا چرا کشورهایی که سالهاست درگیر دیکتاتوریان بعد از سقوط دیکتاتور آزاد نمیشن؟ What about this idea of Freud's idea that the group wants to be ruled and oppressed and to fear its masters? So Freud is saying there's a craving among people to have somebody who is in charge, who knows what's going on. In individuals which seeks masochistically to be under the thumb of a powerful leader. چیزی که ما در فروید می‌بینیم به زیباترین شکلی به شکل یک پرسش مطرح میکنه که چی میشه که بنده دوست داره چکمه اربابو بلیسه؟ این میل از کجا میاد؟ این هم حرفی است که خب لاکان میزنه که با صراحت گفت کسانی که الان در خیابان‌های کارتیلتن در حال تظاهرات هستند در پی یافتن ارباب جدیدن، از ارباب کنونی خستن و ارباب جدید میخوام. تاریخ نشون داد که آقای لاکان کاملا در این باره درست میگفته. لاکان تا چه حد پیش بینیش درباره همین کیش شخصیت و تمنای انسان برای داشتن ارباب جدیه. Are there any cultures that seem to be breeding dictators like a factory? You're absolutely right. There's something centrally cultural about this. It's not just changing a person, it's changing the culture that sets up the springboard to dictatorship. در تار و پود فرهنگی ما تنیده شده. به بزرگانمون هی 4 تا لقب اولش بیاریم، 4 تا لقب پشتش بیاریم، فکر کنیم وای که چه کردیم. حضرت علت باره که رفتیم پشتش هم چند تا چیز دیگه. فتلیشا چی جواب داده؟ شهریاره، بختیاره، کامکاره، تاجداره، خدیو ملکارای، کشورگشای، فیلسوف عزمه، اسکندر رزم، تیغوق حقوق، ایقوق منجوق، دانیال اینا نشان دهنده یه موجودی است که خودش رو کم و حقیر میدونه. همچنین که تو جوامع پیشرفته میان پدر و مادر و بچه‌ها، میان آدمای همه دلا و راست شدن و به خاک و خون افتادن و این همه حرفای عجیب و غریب زدن و قبل از اسم یه مقدار القاب آوردن، پشتش چیزای دیگه آوردن نیست دیگه. یا آدم با یه لغت تموم شده رفت. بخت سمند، جر کمند، رفته 2 خط ادامه. چرا اینجا همه چیز تبدیل به کیش و بت و آیین میشه و یه مرگی لابد تو ما هست که همه چیز رو تبدیل به بت میکنه؟ بعد وقتی به خودمون میرسیم حقیر و صغیر و بدبخت و عبد و عبید و بنده و هیچ و ناچیز و ذره لاشه و هباء منصورا و سگ آستان و اینا همش ریشه‌اش در یک گرفتاری بزرگ فرهنگی است که ما در طول تاریخ داشتیم، بقیه بشریت رو داشته، فقط کم و بیش داشتیم. و این فقط مختص ایران نیست، برای همین واسه که میگم نگاه باید نگاه جهانی باشه. The cultural conditions that lead to dictatorship and that perpetuate dictatorship. یکی از مشکلات من همینه با مخاطب، آقا تو نمیدونی صورت مسئله چیه، هی میگی راهکار بده. راهکار برای چه دردی؟ تو میدونی دردت چیه؟ دردت اینه که کیش شخصیت داری، دردت اینه که میپرستی افراد رو، آدمای همسط خود، انسان‌های از پوست و گوشت و استخوان مثل خودت میپرستی. من چه راهکاری به این بدم؟ تو فقط میگی این که الان هست نباشه، یکی دیگه باشه. من این ارباب رو نمیخوام، من یه ارباب دیگه میخوام، من یه ارباب دیگه دوست دارم. محتوای جفتشون ممکنه متفاوت ولی لحاظ فرم این همه هیچ فرقی نمیکنه. 2 تا آدم متعصب که گرفتار کیش شخصیت. I would say simply assassinating every dictator that comes along is probably not going to work. It's a long line of people waiting in any society to fill that. So it's not just the leader, it's the people who have to have the revolution within themselves. It's not enough to have the revolution outside yourself.
You've got to have a revolution inside yourself, in the way you think, in the way you relate to people, particularly in how you relate to leadership. Egypt, where they've had a revolution, thousands have sacrificed, thousands have died, and they think, oh, we must get to democracy now. And they don't. And the reason they don't is because they haven't had that bigger revolution, which is the revolution in the values of society, the norms of society, the rules that regulate how the followers relate to leaders. I have found that actually, if you get to know the people, even if they're illiterate, most of them know very well what is going on, and they are not fooled by the ideology. They know very well that they live in corrupt dictatorships. What prevents the people from rising up against the government is simply the guns held to their heads. They say we get the leaders we deserve.